فرض کنید امروز میخوایم روغن بخریم. روی هر روغن یه ادعایی زده شده. روی یکی بدون کلسترول، روی یکی غنی شده با ویتامین، روی یکی بدون پال. بالاخره کدومو انتخاب کنیم؟ توی این ویدیو قصد داریم در مورد ادعاهایی که روی روغن مطرح میشه صحبت کنیم. اگه دوست دارید این ویدیو رو ببینید، با ما همراه باشید. سلام، من آرش هستم. همونجور که میدونید روغن‌ها میتونن انواع مختلفی داشته باشن، از روغن‌هایی با منشأ حیوانی گرفته تا روغن‌های گیاهی که میتونن جامد یا مایع باشن. امروز می‌خوایم 10 تا نکته رو خدمتتون بگیم که وقتی می‌خوایم روغن بخریم بهش دقت کنیم. نکته اول در مورد ظرف روغن است. هرچه ظرف روغن تیره‌تر باشه، محتوای آنتی اکسیدانی روغن بهتر حفظ میشه و احتمال فساد توی روغن کمتر هست. بهترین ظرف‌ها قوطی‌های فلزی، ظرف‌های شیشه‌ای با رنگ زرد کهربایی و بعد از اون ظرف‌های پلاستیکی هستند. هرچند مصرف کننده‌ها ترجیح میدن که رنگ روغن رو موقع خرید ببینن، ولی این ظرف‌هایی که گفتیم بهتر از ظرف‌های شفاف هستن، مگر ظرف روغن شفافی که میگیرید ضد یووی باشه که اخیراً این ظرف‌های ضد یووی اومدن توی بازار. با اینکه شفاف هستن ولی چون ضد یووی هستن میتونن گزینه مناسبی. نکته دوم در مورد پالم هست. پالم از بخش گوشتی میوه پالم که شبیه خرما هست تهیه میشه که یک اسید چرب اشباع است. بحث پالم اخیراً یه مقدار بیشتر بولد شده. پالم یه اسید چرب اشباع هست که میتونه ضررهای خاص خودش هم داشته باشه، ولی این ترکیب‌های مشابه پالم توی منابع حیوانی، لبنیات و یا کاکائو هم پیدا میشه. پس اگه دغدغه سلامت دارید، بحث پالم رو میتونید مقایسه کنید با سایر مواد غذایی که ترکیب‌های مشابه. نکته سوم در مورد کلسترول هست. کلسترول اساساً یه منشأ حیوانی داره. پس روغن‌های مایع گیاهی که روشون زده میشه بدون کلسترول اساساً آپشنی محسوب نمیشن، چون ذات روغن‌های گیاهی بدون کلسترول هست. بحث بعدی در مورد حجم روغن هست. سعی کنید متناسب با نیازتون خریداری کنید. مثلا اگه مصرف هفتگی شما هفته 1 لیتر هست، نیاید روغن 4 لیتری بخرید، چون شما از وقتی که روغن رو باز میکنید همزمان میشه با شروع فسادپذیری روغن. پس گول تخفیف‌های تجاری رو نخورید و متناسب با نیازتون خریداری کنید. نکته بعدی در مورد غنی کردن روغن هست. به روغن‌ها یه سری ترکیبات آنتی اکسیدان میزنن که میتونه شکل صنعتی داشته باشه یا به شکل طبیعی باشه. شکل طبیعیش میشه ویتامین E، شکل صنعتیش TBHQ هست. پس اگه روغنی با ویتامین E غنی شده، این میتونه برای ما خوب باشه، چون ویتامین E عمر ماندگاری روغن رو افزایش میده. ولی دقت کنید که بعضی از این غنی شده ها شاید زیاد برای ما کاربردی نداشته باشن، مخصوصاً بسته به نوع هدفمون. مثلا اگه شما روغن سرخ کرده غنی شده با ویتامین D یا امگا 3 مصرف کنید، این اساساً زیاد به درد شما نمیخوره، چون تو حرارت مقدار زیادی از این ویتامین D یا امگا 3 ممکنه از بین بره. نکته بعدی در مورد ترانس هست. بحث ترانس توی روغن‌ها خیلی مهم هست. اسیدهای چرب ترانس برای سلامتی ما ضرر زیادی دارن. اخیراً روغنایی به بازار اومده که ادعا میکنن زیرو ترانس هست که ما پیشنهاد میکنیم روغنی رو انتخاب کنید که حتما میزان ترانسش 0 باشه یا حداقل خیلی نزدیک به 0 باشه. نکته بعدی در مورد عطر و طعم روغن‌ها است. بعضی از روغن‌ها ذاتاً عطر دارن، مثل روغن زیتون بکر یا روغن کنجد بکر که این ممکنه به بافت غذاتون عطر و طعم بده. پس اگه شما دوست دارید که غذاتون مزه خودشو بده و عطر و طعم روغن رو نگیره، باید از روغن‌های خنثی استفاده کنید، مثل روغن زیتون تصفیه شده یا روغن کنجد تصفیه شده. نکته بعدی در مورد تراریخته است. بعضی از روغن‌ها ممکنه اصلاح ژنتیکی شده باشن که شما ممکنه طرفدار این قضیه تراریخته باشین یا نباشین، که ما اینو توی ویدیو جداگونه خدمتتون عرض می‌کنیم. ولی اگه دنبال روغن‌هایی هستید که تراریخته نباشن، حتما باید توی لیبل روغن نگاه کنید که نوشته شده باشه بدون اصلاح ژنتیکی یا فاقد تراریخته. اینم دقت کنید که بعضی از روغن‌ها ذاتاً تراریخته هستن. مثلا روغن کانولا شکل تراریخته شده یک کلزا هست که حالا این بده یا نه توی ویدیو جداگونه در مورد تراریخته و مقایسه روغن‌ها خدمتتون عرض می‌کنم. نکته بعدی در مورد روغن‌های ترکیبی هست. توی این روغن‌ها به 2 شکل ممکنه ترکیباتشون نوشته شده باشه. یا نوشته شده باشه روغن زیتون، کنجد، کلزا که بر اساس بیشترین میزان تا کمترین میزان طبق استاندارد ایران نوشته میشه. ولی گاهی وقتا روی ترکیبات روغن نوشته میشه مخلوطی از روغن‌های مثلا کنجد، زیتون. چون اطلاعاتو داره مبهم به ما میده، توی سلامت این روغن‌ها یه مقدار میتونیم شک کنیم. نکته آخر در مورد بحث کم جذب بودن روغن‌ها است.
این بحث در مورد بعضی روغن‌ها مثل روغن کنجد مطرح است که چون زود از بافت غذا خارج میشه یه روغن مناسب هستن، ولی دقت داشته باشید که بحث کم‌جذبی بیشتر از این که به خود روغن مربوط باشه بیشتر به بافت متخلخل غذا مربوطه. این 10 تا نکته‌هایی بود که به ذهن ما رسید برای اینکه بتونیم روغن سالم‌تری رو بخریم. مسلماً نکته‌های دیگه‌ای هم هست که اگه چیزی به ذهنتون میرسه لطفاً برامون کامنت کنید. مرسی که تا اینجا با ما بودید.